من فاطمه حیدری هستم که قبلا هم مصاحبه کرده بودم و تجربه خروج روح از کالبد داشتم و توی مصاحبه قبلی که آقای باقرزاده زحمت کشیدن تشریف آورده بودن مشهد منزلمون، یه مواردی بود که نگفتم و اینکه یه سوالاتی که دوستان داخل کامنت ها پرسیده بودن الان میخوام اونا رو جواب بدم. یک مسئله دیگه که خیلی مهم بود باید بگم که اونجا حالا به خاطر وقت نشد که بگم این بود که من زمانی که روح از بدنم خارج شده و داخل تونل بودم، اونجا تو مرور زندگی دیدم که در 5 سالگی تو وسط روستای خودمون مامانم داره میره سمت مثلا شرکت تعاونی که کوپنها رو بگیره، بعد که کوپنها رو بگیره و اینکه منم دنبالش میدوم و یه موتور به من میزنه و این موتور که به من میزنه من به اصطلاح زمین میخورم و اینکه اون موقع 5 ساله بودم زمین میخورم و حالا دور برم آدما میریزن و مادرم میان و من همون لحظه به صورت پرواز، حالت پرواز، یعنی بالای سرم بودم و پرواز میکردم و اینکه پرواز میکردم در همون فضای روستامون جای مدرسه ابتدایی بود که قبلا بعدا مدرسه ابتدایی شد و سر کوچه خودمون بود و منو که سوار ماشین میکنن و میبرن بیمارستان یه شهر داخل شهر، اونجا به اصطلاح چیز میکنن، اونجا که منو سوار ماشین میکنن من از بالای ماشین حرکت میکردم و میرفتم و من اینو چون تو 5 سالگی بود اونجا نمیدونستم که خروج روح از بدن چیه و درک نمی کردم اینو و فکر می کردم که مثلا من خواب دیدم که پرواز کردم رفتم فلانجا و مثلا تو بیمارستان بودم، ولی وقتی که تو مرور زندگی نگاه کردم اونجا متوجه شدم که من یه بار دیگه هم روح از بدنم خارج شده بوده که توی 5 سالگی به همراه مادرم که میرفتیم و اینکه توی بیمارستان که منو بردن 8 تا بخیه زدن، انگار سر منو 8 تا بخیه خورد و من اون بالای سر ایستاده بودم و به صورت پرواز، یعنی ماشین که داشت میره من به صورت پرواز داشتم میرفتم بالای سر جسم خودم و میدیدم مادرم گریه میکنه و عموی مادرم اومد با اون بنده خدایی که من زده بود باش دعوا و بحث کرد و بعد دیگه حالا منو بردن که بیمارستان رسوندن توی شهر و اونجا که بخیه زدن و مادرم خیلی بیقراری میکرد، بعد من اونجا دوباره برگشتم به کالبد به خاطر اینکه حالا دکتر آمپولی زدن و من حالم بهتر شد و برگشتم و اینو من تو مرور زندگی دیدم. و یک چیز دیگه که تو مرور زندگی دیدم و منو مؤاخذه کردن که من سری قبل نگفتم این بود که من بچه که بودم خیلی آب بازی میکردم، یعنی همیشه توی باغمون چون ما باغ داشتیم تو روستا همیشه شیلنگ آب باز میکردم و بیهوده آب هدر میدادم و یک سره در حال آب بازی بودم و اینو به اصطلاح منو مؤاخذه کردن به خاطر اینکه اسراف آب که من بیش از کرده بودم و اینکه یک مسئله دیگه که باغ داشتیم توی بچگی توی باغ که بودم، به اصطلاح یکی از پسرایی که از خودم کوچیک‌تر بود مار داشت میومد سمتش و من با خبر کردم بزرگترامو که مار اونجا هست و اون بچه رو از مار برداشتم و اینکه یعنی بچه رو برداشتم فرار کردم که مار نیشش نزنه و به دلیل این خیلی به دلیل همین که به اصطلاح بچه رو نجات دادم خیلی توی ثوابهای من افزوده شده بود و باعث شده بود که من اونجا به اصطلاح پاداش خوبی بگیرم که پاداشش این بود که یک خونه به من میدادن و من تا آخر عمرم از گزیدن مار و عقرب در امان میمونم به خاطر اینکه اون بچه رو اونجا نجات دادم. و یه مسئله دیگه ای که من اونجا دیدم بعد از اینکه
اون زمانی که اون آقایی که با گوسفندا داخل باتلاق بود و داشت عذاب میدید. بعد از اون صحنه که تموم شد، من یه صحنه ای رو دیدم که داخل یه بیابونی فرود اومدیم که بیابونه صخره‌های خشکی داشت و به اصطلاح انقدر خوش شده بود، انقدر گل و رز همه خوش شده بود، به خاطر این همه، مثلا به خاطر هیچ آبی ندیده بود، ولی اطراف اون باز باغ بود. یعنی چند عده نفری نشسته بودن داخل هم، به اصطلاح همون نشسته بودن با حالت انتظار داخل همون همون صحرای، به صورت ردیفی، به صورت ستونی، مثل مسجد که میری نماز جماعت میکنی، این هم به صورت ستونی نشسته بودن و همشون منتظر بودن و به آسمون نگاه میکردن، ولی هیچ بارونی نمی اومد و همه گرسنه بودن و لباس های مندرس داشتن، سر روی خاکی داشتن و سر روی خیلی به هم ریخته داشتن و اینا با این سر روی به هم ریخته که داشتن فقط جیغ میزدن و منتظر بودن که قیامت بشه و اینا. بعضیاشون کور بودن و یکی از اقوام من که فوت کرده اونجا بود کور بود. و دلیل کور بودنش هم این بود که قبلا مثلا خیلی غیبت میکرد و ندیده تهمتی رو میزد به کسی و اینکه دیگران رو مورد مؤاخذه قرار میداد و راحت تهمت میزد و اونجا کور بود کلا و قرار بود تا قیامت کور باشه و همونجا جیغ میزد و به صورت اینکه شسته بود و با لباسهای مندرس و صورت برافروخته و صورتی خیلی داغون، ولی خب میشناختم که این کیه این کیه اون کیه و همه رو میشناختم. کرده بودن اونجا منتظر موندن تا یعنی باید منتظر باشن تا برزخشون تموم بشه و قیامت بشه. خانوم هایی رو من میشناختم اونجا که اینا خیلی اهل غیبت و تهمت و مثلا همش خبرکشی اینا بودن. اینا رو به صورت این میدیدم که میشناختم، همشون رو میشناختم، همشون رو به صورت این میدیدم که زبونهاشون آویزون بود و بعضی زبونهاشون هم دور گردنشون بود و به خاطر اینکه باید تا قیامت همینطور میموندن، فقط به خاطر اینکه اینا خیلی خبرکش بودن و گاهن نمازم نمیخوندن، عذابهای دیگه هم شاملشون میشد. بعد و من مثلا سوال میکردم از هادی که همراه من بود، گفتم مثلا چرا اینا این زبونش مثلا آویزونه ولی اون دور گردنشه. بعد میگو اینا هم به خاطر گناه های مختلفی کردن، یکی غیبت کرده، یکی هم تهمت زده هم غیبت کرده، ولی یکی فقط غیبت کرده، مثلا تهمت نزده راستشو گفته اما غیبت کرده و به این دلیلا مثلا این تا قیامت باید اینجا باشه، مگر اینکه اون فردی که غیبتشو کرده فوت کنه و بیاد اینجا رو در رو بشه و اون بخواد حلال کنه یا در دنیا مثلا اینو حلال کنه. و بعضی روح ها رو من میدیدم که هنوز زنده بودن، یعنی ولی اونجا صورت برزخی داشتن. من زمانی که خاکسپاری خودم رو به من نشون دادن که بعد از شفاعت امام حسین که قرار بود من خاکسپاری بشم و اگر فوت میکردم اون خاکسپاری رو میداشتم و مثلا گفتم دیدم چه کسانی خوشحال بودن و ناراحت و سر قبرم و که ایستاده بودم و نگاه میکردم، تمام کسانی که وایستاده بودن به چهره برزخیشون میدیدم اونا رو. من از اون تایم، از اون سال 97 که من این تجربه رو داشتم، این باعث شد که من با لیاقت ارتباط کنم و به خاطر اینکه صورت واقعی اونا رو دیده بودم اونجا. حالا نه اینکه نظرم تغییر کرده باشه زیاد، نه، چون انسان جایز الخطاست و خداوند بسیار ارحم الراحمینه و آدمها رو میبخشه، اما من سعی کردم زیاد دیگه با کسی رفت آمد نکنم و محدوده رفت آمد من فقط خانواده خودم باشه و مثلا نهایت برادر و مادرم و پدرم، در همین حد. بیشتر از این رفت آمد خاصی نخواهم داشت. و یه چیز دیگه که دوستان تو کامنت ها سوال پرسیده بودن که چرا روح مگه میتونه بقلمون بخوره؟ بله، اونجا وقتی که کالبد به اصطلاح توی زمین هست و روح از بدن جدا میشه، درسته که روده و معده و اونجور چیزا و
دفع کردن وجود نداره، اما لذت خوردن رو داره. وقتی که میخوری لذت داره اون خوردن، اون لذیذ بودن و اون لذت غذای بهشتی که میخوری لذتشو میکشی. یعنی اینجوری نیستش که تو مثلا با دست بخوری یا نه، ولی قشنگ میتونی بخوری، لمس کنی، بخوری، بفهمی. ولی غذای بهشتی خیلی فرق داره با غذای ما زمینی ها باید حتما بپزیم و نمیدونم کلی ادویه بزنیم خوشبخته باشه، ولی اونجا اراده کنیم من فلان غذا رو میخوام، همونجا به وجود میاد و غذا برات ظاهر میشه و میتونی بخوری. بعد دوستان دیگه سوال کردن که چرا مثلا از سران مملکت رو ندیدی اونجا؟ چون من خودم نمیخواستم برم کسی رو ببینم، من اراده میکردم و دور اطرافیان خودم رو ببینم و همش اطرافیان خودم، و اینجوری نیستش که مثلا بتونی همه جا رو بخوای ببینی. نه، من اونجا دوست داشتم ارواح مرده های خودم رو ببینم، فامیل خودم رو ببینم، و دوست داشتم بدونم مثلا دور و برم فامیلای من، خانواده من، اینا رو میخواستم من در موردشون بمونم، چون هر کی رو اراده میکردم میدیدم. اینجوری نبود که مثلا یهو بیان جلوی من مثلا نشون بدن فلان. من خودم گفتم ای فلانی الان چه کار میکنه، فلانی الان در چه حاله. اونجا برا من به آنی ظاهر میشد و من یا جای اون آقا میرفتم یا جای اون خانم میرفتم و وضعیتشون رو میدیدم که چجوری هست. ببینین من یه چیز دیگر که اونجا درک کردم این بود که ظهور امام زمان نزدیکه و آقا به زودی ظهور میکنن. و اینکه بعضیا میگن نه اصلا همچین چیزی وجود نداره و ما اعتقاد نداریم، خبر نداریم، خب اون حالا به هر حال اون دنیا رو نرفتن ندیدن، یا به هر حال اعتقاداتشون تغییر میکنه. هر کسی یه جور عقیده ای داره و ما نمیتونیم همه رو سخت بگیریم تو باید اینو باور داشته باشی، و آدم ها باید خودشون به این نتیجه برسن. که من خودم قبل از اینکه این تجربه رو داشته باشم فکر میکردم خب حالا میگن یک امام 12 غایب هست، معلوم هست باشه نباشه، ولی الان مطمئنم هست و ظهور میکنه و بسیار یاران کمی هم داره و سالهای آخر هستش الان. یعنی الان یه جوریه که همون سالهای آخر ظهور امام زمانه و این و تعداد کمی دنبال امام زمان میرن و یاری میکنن امام زمان رو، و بعد سالهای سال خوب و خوش زندگی میکنن و روزی هم که قیامت میشه مادر از بچه فرار میکنه، بچه از مادر فرار میکنه. یعنی روزی که قیامت میشه واقعا قیامت میشه و همه میرن اون دنیا سال جوابو میکنن. هر کسی که هر آیه آخر سوره زلزال هم میگه که هر کسی هر کار نیکی خیر، هر کار بدی و خیر خوبی هر ذره انجام داده باشه میبینه، و واقعا این هر کسی کار ریزی هم انجام داده باشه، خیر باشه یا شر باشه، نتیجهش رو اونجا خواهد دید. بعد دوستان یک سوال دیگه که گفته بودن من چرا گفتم کارما رو قبول ندارم، چون کارما عقیده کسانی که به تناسخ اعتقاد دارن و مال بودایی ها هستش. چون بودایی ها دوست دارن مثلا جاودانه بمونن، میگن ما از این دنیا که رها شدیم میریم یک دنیای دیگه و اون مثلا تبدیل به سنگ میشیم، کبوتر میشیم، انسان دیگه میشیم، بعد میام تکامل پیدا میکنیم. بعد میگن خب نتیجه اعمال چی؟ هر کسی هر کاری کنه تو همین دنیا نتیجهشو میبینه. چیزی که من اونجا درک کردم این وجود نداره کارما. خیلی کسانی هستن که اینجا ظلم میکنن، گناه های خیلی متعددی میکنن، ولی نتیجه همه اعمالشون رو اینجا نمیبینن، یا خیلی ثواب میکنن بازم نتیجه اعمالشون اون خونه و اون زندگی و اون قصری که در شأنشون باشه اینجا به دست نمیارن و اون دنیا باید تو بهش به دست بیارن. اینو من درک کردم که این عقیده کسانی که به هر حال مخالف امام زمان هستن و حال صفیانی و کسانی که به هر حال اعتقادات دیگه ای دارن نسبت به این جهان هستش و این درست نیست. من کاملا رد میکنم. یعنی چیزی که درک کردم اونجا تناسخ اصلا وجود نداره، کارما وجود نداره. اینکه بگن فقط هر کسی تو این دنیا
مثلا هر بلای سر یکی بیاره سر یکی سر خودش میاد، یا تو جهان بعد تو زندگی بعدی اون مثلا به شکل یک حیوان در میاد یا به یه شکل دیگه در میاد و اونجا پس میره. نه، هر کسی که فوت میکنه یه دونه روح داره. حالا درسته روحش میتونه همه جا حضور داشته باشه و در یک آن ببینه، اما یک روح کاملا یک روحه و اون یک روح به اصطلاح نتیجه همه اعمال خودش رو میبینه. اینجوری نیست به تقسیم به چند تا بشه یا اینکه تقسیم به مثلا سنگ تبدیل به سنگ بشه. نه، شاید درد کسی رو که بهش ظلم کرده حس کنه. مثلا اومده یک درختی رو بریده، خب اون درختم مثل انسان یک حیات زنده ای داره. اون درخت وقتی که درخت رو میبره دردش میاد. اون دردی که اون درخت داره رو میتونه اون دنیا تحمل میکنه، میتونه تحمل میکنه و خودشو و خداوند طوری اینو قرار میده مجازاتش میکنه که اون درد رو بکشه تا بفهمه چه دردی اومده مثلا به شاخه شکسته یا پرنده ای رو مثلا آزار داده یا کشته یا انسانی رو کشته یا هر مسئله یا تهمتی زده، مثلا اشک کسی رو در آورده باشه. تمام اینا مثلا مخصوصا بی محلی به همسر، که من یک آقایی رو که به همسرش خیلی بی محلی میکرد و همیشه مثلا غیبت و تهمت میزد به همسرش، اونم که کلا به یک نحو خیلی بدی در حال مجازات دیدم. و بی محلی به همسر یا دل کسی رو بشکنی، اشک کسی رو در بیاری، همون درد رو باید اون دنیا تحمل کنی. و اینکه میگن نه ما کارما اعتقاد داریم و تناسخ وجود داره، انسان ها از بار بعدی که متولد میشن به صورت یا از یه مادر دیگه یه جور دیگه متولد میشن، یا به صورت حیوان یا به صورت درخت یا به صورت سنگ. نه، این یک این به نظر من خرافاته که بودایی از خودشون ساختن و حالا تو اینترنت گذاشتن و مردم عزیز ما هم هر کسی که اطلاعات کافی نداره مطالعه میکنه و این فکر میکنه باور میکنن، فکر میکنن واقعا کارما وجود داره، فکر میکنن واقعا یه زندگی بعدن هست. چون انسان خصلتش همینه که جاودانه باشه، خصلتش اینه که جاودانه باشه و ولی جاودانه بودن این نیستش که هر روز به یک نوعی در بیاد. نه، وقتی ما میبینیم یک دونه روح داریم و روحمون به همه اعمالمون که توی دنیا تو همین چند صباحی که زندگی کردیم به اصطلاح این روحمون اونجا مجازات میشه یا پاداش میگیره. و انشاءالله که آقا امام زمان به زودی ظهور کنه و من هر روز صبح به صبح به آقا امام زمان سلام میدم، به آقا امام حسین سلام میدم و شب هم شب بخیر میگم با آقای امام زمان و میدونم آقا هست، وجود داره و به زودی انشاءالله که ظهور میکنه. و من اینو درک کردم و دیدم عده‌ای خیلی کمی پشت سر آقا در حال یاری آقا بودن و آقا به زودی ظهور میکنه.